السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په برنامې وزارت امور داخله در 7 ورځې گذشته خوش آمدید الحاج خلیفہ سیراج الدین حقانی سرپرست وزارت امور داخله در روز یادبود د سجوذي شوروي وقت بر افغانستان راغوازي مشکلات عنوان کرده و در صحبتهای خود ابراز کرد کی آن تجاوز از مردم افغانستان قربانی بے شمار گرفت آقای حقانی همچنان از مبارزه نیروهای امارت اسلامی گفت که مبارزات 20 ساله به خاطر استقرار نظام اسلامی محو فساد سپردن حق به حقدار و ایجاد اتفاق و همدلی میان مردم بود الحاج مولوی عبد الله مختار معینی امور تضمیناتی وزارت امور داخلی جهت حل مشکلات تضمیناتی با ولایتی میدان وردک سفر نموده و با الحاج قاری بختيار ماعز و علي و الحاج ملي عبد القیوم قومندان امنیه آن ولایت دیدار نمود. آقای مختار مشکلات امور تامیناتی آن ولایت را نزدیک بررسی نموده و جهت حل مشکلات آنها اطمینان هر گونه همکاری را سپورت. 635 تن از اکادمی تربیوی پلیس اسلامی در ولایت هرات فارغ گردیدند. با سوال شیخ نظر محمد شینواری معاون نظامی معاونت اداری وزارت امور داخلی ضمن تبریکی به فارغان گفت در هر حوزه و پست های امنیتی که اعزام می شود، از اخلاق نیکو و شایسته در برابر مردم رنجیده خود استفاده کنید در این مراسم معاون ولایت هرات نیز بر رفتار نیک مجاهدین با مردم تاکید کرد 160 تن از قماندانی مرکز تربیوی معینیت تصدی ملی محافظت عامه وزارت امور داخله بعد از سپری نمودن آموزشهای های مسلکی و عقیدتی تصدیق فراغتشان های فراغت شان را به آوردند تا امنیت سکتور خصوصی را تأمین نموده و مصدر خدمت به جامعه گردند یک نوو مسجد در قرارګاه حوزې دهم امنیتي پولیس در شهر کابل افتاح شوت در این نفتاهی مولي مصاجان ابراهيم ماوین قمانداني امنيه ولایتي کابل علما مجاهدين او پرسونل امريتي حوزې دهم امنيتي حضور داشتند به 700 تن از مجاهدين پس از اتمام آموزشای مسلکی او واقعاتی از مرکز تربیوي پولیس اسلامي ولایتي بلخ فارغ شدند الحاج ملا عبدالظاهر مدثر قماندان امنی ولایت بلخ ضمن مبارک گفتن با آنها از فارغان خواست تا در راستای خدمتگذاری صادقانه به مردم از هیچ گونه سهی و تلاش دریغ نکنند ریاست صحیه معینیت تامیناتی وزارت امور داخله از 28 تن دکترهای متخصص جهت تعیین بس در بستهای خالی شفاخانه سیصد پولیس پلیس امتحان اخذ نمود جلسه مشورتی مردم و پولیس در مربوطات حوزه اول امنیتی شهر کابل برگزار شد در این جلسه هر دو جانب روی همکاری مردم و تأمین امنیت بهتر شهروندان بحث نموده و روی همکاری های بیشتر مردم تأکید کردند این بود دستاورتهای این هفته وزارت امور داخله تا برنامه بعد شما را به خداوند یکتا میسپارم